مسئله 267. توی این مسئله میگه به این ترولی دو نیروی 63 و 41 داره وارد میشه. خب عکس‌العمل نیروها روی این چرخ‌های این بالا هم هست. میگه که عکس‌العمل‌ها رو توی آ و بی طوری پیدا بکنید که معادل باشه با این دوتا نیروی 63 و 6.3 و 4.1 کیلو نیوتنی. خب اگر من اسم گذاری بکنم F1 و F2 نیروهایی که این چرخ‌ها دارن به جداره وارد میکنن، خب اولین رابطه صحیحی که میشه نوشت اینه که مجموع دوتا نیروی F1 و F2 باید با مجموع نیروهای 6.3 و 4.1 برابر باشه. پس دوتا نیرویی که رو به بالا هست با دوتا نیروی رو به پایین بایستی برابر باشه. دوم که چون این دوتا نیروها با هم متفاوت هستن، این دوتا نیروها یک گشتاوری رو حول این خط مرکز یا حول این نقطه او عملا ایجاد میکنن. این گشتاور هم به این سمت هست چون 6.3 بیشتر هست و قاعدتا نیروی F1 و F2 بایستی همین گشتاور رو معکوسش رو ایجاد کنن که گشتاورها هم خنثی بشه. پس گشتاور دوتا نیروی پایین حول نقطه او یا حول نقطه مرکزیشون بایستی با گشتاور دوتا نیروی F1 و F2 حول نقطه مرکزیشون با هم برابر باشه. خب گشتاور پایین یه 6.3 ضرب در بازوش میشه که میشه 90 و از اون طرف 4.1 ضرب در 90 داریم. خب این دوتا بایستی همدیگه رو خنثی بکنن. پس من این پایین می نویسم 6.3 منهای با 4.1 ضرب در 90. این یعنی گشتاور این دوتا نیروی پایین حول نقطه او بایستی با گشتاور دوتا نیروی بالا برابر باشه. خب نیروی F1 ضرب در بازوش و نیروی F2 ضرب در بازوش و بایستی گشتاورشون برابر بشه با این گشتاور پایین. خب بازوهاشون که هر دوتایی 200 هست، پس من میتونم بنویسم برابر با تفاضلشون F1 منهای F2 ضرب در بازوشون که هست 200. خب میتونم این عبارت بالا رو ساده بکنم. F1 منهای F2 میشود، خب سمت چپش هم 6.3 منهای 4.1 ضرب در 90 میکنم تقسیم بر 2 و تقسیم بر 200 ضریب طرف راست. پس مقدارش میشه ممیز 99. خب حالا دو تا رابطه دارم. یه رابطه دارم F1 به اضافه F2 بایستی باشه 6.3 به اضافه 4.1 میشه 10.4. این یه رابطه. یه رابطه هم داریم F1 منهای F2 بایستی باشه ممیز 99. خب این دو معادل دو مجهول رو بایستی حل بکنم. از رابطه پایین F1 رو پیدا میکنم. F1 میشه 99 به اضافه F2 و جایگذاری میکنم تو رابطه بالا. به جای F1 میذارم 99 به اضافه F2 به اضافه F2 برابر با 10 ممیز 4. خب مقدار F2 میشود 10.4 منهای 99 تقسیم بر 2. مقدار F2 میشه 4.7. خب میتونم این مقدار رو توی مثلا رابطه 1 هم بذارم. میشه F1 به اضافه 4.7 برابر با 10.7. پس مقدار F1 میشه 10.7 منهای با 4.7. مقدارش میشود 10.4. ببخشید این رو 10.4 میشه 10.4 منهای با 4.7. مقدارش میشه 5.7. پس مقدار F1 شد 5.7 کیلو نیوتن و مقدار F2 هم میشه 4.7 کیلو نیوتن.